این فضایی که داخلش قرار داریم اسمش از باغ پهلوان پور، جزء 9 باغ ایرانی که ثبت جهانی یونسکو شده، در کنار باغ ارم شیراز، پاسارگاد، باغ شازده ماهان و باغهای دیگه از این دست که ما تو این لیست ثبت شده داریم. چرا حائز اهمیتن این باغا؟ به خاطر اینکه یک تفکری شکل میگیره هزاران سال پیش توسط ایرانی ها، و اینو باید بدونیم که ما یکی از 4-9 باغی که توی دنیا داریم باغ ایرانیه که ثبت شده، باغ ژاپنیه، باغ فرانسویه و باغ آمریکایی که حالا باغ آمریکایی خیلی تو دستبندی بعضیا قبولش نداره. ریشه این از کجا میاد؟ از جایی که در واقع کوروش تصمیم میگیره پاسارگاد رو یک باقی بسازه و در واقع الگوی 4 باغ ایرانی از اونجا شکل میگیره. در زمان قدیم بهش میگفتن پعره دعیزه به زبون خودشون، که پعره الان تبدیل شده به پرچین و دعیزه هم در واقع به دژ تبدیل شده. شما تو مناطق کویری عمدتاً نگاه میکنین این باغهایی که وجود داره ثبت جهانی شده، مثل باغ فین، مثل باغ شازده ماهان، یک واحه درست میکنن یا یک پردیس درست میکنن، قطعه ای از بهشت رو شبیه سازی میکنن برای خودشون تو این منطقه که گرمه، و با این دیوارهای به ارتفاع بلند از بقیه فضاهای اطرافش که واهیه، مخصوصاً اگر برین پلان باغ شازده ماهان رو ببینین کاملا متوجه حرف من میشین، جدا میکنن و میان داخلش یک بنایی رو مثل اون کوشکی که پشت سرتون هست بنا میکنن و باغ رو احداث میکنن. در 27 زبان زنده دنیا کلمه پردیس یا پارادایس ترجمه شده و تمام ریشه هاش از کلمه پردیس گرفته شده. این نشون دهنده عمق و نفوذ این باغ و این تفکر در واقع توی دنیاست. یک الگوی ثابت دارن باغ‌ها که شامل کوشک، نهر، چیزهایی که همیشه توی فضای بهشتی تصور میشه و درخت و در واقع سبزه و این چیزهاست. خب باغ ایرانی گفتم چند بخش داره. یکی از بخشش همین نهری هستش که توی همه باغ ها هست. آب عنصر اصلی باغ ایرانیه و کوشک همینطور و درخت هم همینطور. حالا هر کدوم از اینا بهتون بگم یه تفکری پشتش داره. نهر رو عمدتاً توی مناطق از قنات ها استفاده میکردن، مثل اینجا که از قنات حسن آباد، اگه تابلو شدید باشیم تو مسیرم بود، از قنات حسن آباد آب مستقیم وارد باغ میشه و این باغ 16 تا حقابه داره. یعنی چون که معمولاً باغ ها مال افرادی بودن که یا پادشاهان زمان بودن یا فرمانروای محلی بودن و بنا شده، حقابه‌شون بالاتر. عمده این باغ‌ها برمیگرده به دوران زندیه و قاجاریه. بر اساس اون الگویی که از 2500 سال پیش کوروش پایگذاری میکنه، همیشه پادشاهانی که قدرت داشتن سعی میکردن خودشون این نهری به هخامنشیان بچسبونن، یعنی بگن که مثلا ساسانیان بگن که آره ما مثلا تونستیم مثل فلانی نقش برجسته بزنیم و بنا بسازیم و فلان با تکنولوژی زمان خودشون. این هم به خاطر همین تا زمان قاجاریه ادامه پیدا میکنه. این باغ زندیه و قاجاریه است. کوهی که پشت سرتون میبینین، شیرکوه یزد که احتمالاً شنیده باشین، جزء رشته کوه مرکزیه و اگر شیرکوه وجود نداشت تو این منطقه قطعاً یزد جزء شهرهایی نبود که اینقدر مطرح باشه برای ما. سرچشمه آب یزده، کل استان یزد منظورمه، و همین قنات حسن آباد حدود 40 کیلومتر فاصله داره سرمنشه قناتش. قنات زارچ بچه حدود 70 تا 100 کیلومتر مسیر قناتشه. 100 کیلومتر همین الان زیاده شما بخواییم بریم، و فکر کنه اینو قنات حفر کردن تا پای کوه که بتونن از در واقع مادرچاهش آب رو بیارن تا اینجا هدایت کنن. بعد از گذشت این همه سال هنوز داره کار میکنه. چرا؟ چون که اونجا بارندگی اتفاق میفته و برف رو ذخیره میکنه، چون کوه ها سرمنشه آبن دیگه. اگه کوه ها رو توی از کشور رو بگیری، مثل ترکمنستان که کوه نداره، آب بعد بخره از کشور اطرافش. اگر کوه داشته باشن بی نیازترن، چون بارش اون بالا اتفاق میفته و شما فرض کنید برف بیاد نیم ساعت بعد اینجا از بین میره و چیزی باقی نمیمونه حتی تو فصل سرد. Thank you.